بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام ای ماه قرآن، سلام ای ماه رمضان، ماه دعا، ماه عبادت. از اول آیاتی که در رابطه با روزه خدمت شما تقدیم شده تا به حال درباره اهمیت رمضان، فرضیت رمضان، تخفیفاتی که خداوند داده، نزول قرآن در رمضان، این که کسی که ماه یا هلال رمضان را دید باید روزه بگیرد، تمام اینها به هم مربوطه تا میاد پایین صفحه سوره بقره آیات 185 که قطعاً درباره دعا، گویین که دعا و روزه یک رابطه تنگاتنگ با هم دارن. دعا و رمضان یک رابطه تنگاتنگی با هم دارن. از اول آیه 183 میفرماید یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. همینطور میاد پایین احکام اینو، کسی که نمیتونه چه کار کنه و کسی که هلال را دید باید روزه بگیره و اگر مسافرته، اگر بیماره، این تخفیفات و تا آخر. بعد میفرماید که و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب. عجیب. تو این وسط ما داشتیم در رابطه با روزه میگفتیم، در رابطه با احکام رمضان میگفتیم. حالا چه ربطی داره این که بنده از من درباره من از تو بپرسد، من به بنده نزدیکم؟ بله، ببینید همیشه برای فهم قرآن باید آیات قبل از مورد نظر و آیات بعد از مورد نظر را با دقت بررسی کرد. آیات ربط به هم دیگه داره، به هم دیگه مربوطه. خیلی خوب، یکی از ارتباط آیات به هم دیگه، آیات الانی که داریم میخونیم 185 به آیات 183 و 184 مسئله دعاست. خب دعا که همیشه هست، دعا که در رمضان هست، در غیر رمضان هم هست. دعا در شب هست، در روز هم هست. دعا در شرق هست، در غرب هم هست. دعا از زن هست، از مرد هم هست. از پادشاه هست، از چوپان هم هست. از حاکم هست، از رعیت هم هست. پس وقتی ما میخواد به ما بفهمونه که در حال روزه و در وقت رمضان یا در حال تهجد، در حال خوندن نماز تراویح، در حال تلاوت قرآن، تمام اینها این اوقات موقت و زود گذره. لذا میفرماید ایام معدودات، 1 2 3 4 میشه شمردش. ایام زود سپری میشه، ایام معدودات شمردنیه، 29 30 یا 29 روزه یا 30 روزه. حالا و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب. در این وقت، در این رمضان که بنده من مشغول تلاوت قرآن است، مشغول روزه هست، مشغول نماز هست و طبعاً مشغول دعاست، در جستجوی الله هست. چطور ما به الله وحده لا شریک له نزدیک شویم؟ راه نزدیک شدن، راه به خدا رسیدن کجاست؟ و اذا سألك عبادی عنی. بنده مؤمن، بنده پایبند، بنده‌ای که باور دارد الله وحده لا شریک له هست، بنده‌ای که قبول کرده باید التجا به سوی او کرد، بنده که قبول کرده که حول و قوه‌ای ندارد جز حول و قوه الهی، بنده‌ای که قبول کرده و روز 17 بار اقلا میگوید ایاک نعبد و ایاک نستعین. حالا میاد درباره من از توی محمد میپرسد صلی الله علیه و سلم. و اذا سألك عبادی، سألك یعنی از تو پرسید ای محمد، عبادی تشریف بنده به الله. الله
پس وقتی که من گفتم انا عبدالله، این تشریف است، شرف هست. عبادی، عبادی، الله ذوالجلال به خود نسبت داده. عبادی، بندگان من. بزرگترین افتخار بندگان اینند که خداوند این بندگی را به خود اختصاص داده و نسبت داده. عبادی و اذا سألک عبادی عنی، وقتی که بنده درباره من الله سبحانه و تعالی از توی محمد صلی الله علیه و سلم میپرسد. در آیات قبل و بعد از این آیه، در آیه پشت صفحه، یعنی آیات تقریبا 189 یا 189 میاد میگه یسألونک عن الاهله، درباره هلال ها از تو پرسیده میشه. حالا یک بحثی علیه است، چرا نگفته یسألونک عن الهلال، جمع آورده؟ برای اینکه ما 12 ماه داریم، 12 هلال داریم: هلال محرم، هلال صفر، هلال ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانی، رجب، شعبان و رمضان. همینطور میره شوال و ذیقعده و ذی‌حجه پایان ماه هجری 12 ماه، طبق آیه سوره توبه: ان عدة شهور عند الله 12 شهرا في کتاب الله یوم خلق السماوات والارض، از روز اول این 12 ماه. اینجا گفته و اذا یسألونک عن الاهله، درباره هلال ها، درباره هلال شوال، ذیقعده، ذی‌حجه از تو میپرسند. قل، بگو، بگو این هلال ها برای چیست؟ قل هی مواقیت للناس والحج، بگو این هلال ها، هلال ذیقعده، هلال ذی‌حجه، هلال اینها برای وقت شناسی و برای وقت حجه. خب کی وقت حجه؟ حج 10 ذی‌حجه هست، حج 9 ذی‌حجه هست، حج 11 و 12 و 13 ذی‌حجه هست. پس از اول ذی‌حجه باید بدانند مردم که دوشنبه، سه‌شنبه یا یک شنبه یا چه روزی از هفته اول ذی‌حجه است که روز 9 در صحرای عرفات باشند. و همین است در رمضان که اول رمضان چه روزی است؟ یسألونک عن الاهله، این مواقیت، توقیته. و از همه مواقیت مهمتر رمضان و ذی‌حجه است که دقیق باشد. خیلی خوب، حالا شاهد ما این نیست. شاهد سخن ما در رابطه با استدلال به آیه یسألونک عن الاهله این نیست. شاهدمون چیز دیگه هست. شبیه این داریم باز: یسألونک عن الیتامی قل اصلاح لهم خیر، یسألونک عن المحیض قل هو اذی، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اثم کبیر و منافع للناس. شاهد ما تو این جوابشه، تو این جمله هست. درباره شراب میپرسند، درباره عادت ماهیانه زنان میپرسند، درباره ایتام میپرسند، درباره هلال ها میپرسند. تو بگو ای محمد که اینه، بگو اینه، بگو بگو بگو. اما اینجا که درباره دعاست، ظاهرا محمد کاری نداره. خیلی مهمه ها. و اذا، حتی صیغه جمله سوال هم فرق میکنه. نگفته یسألونک عبادی عنی مثل اونها که یسألونک. و اذا سألک، وقتی، هنگامی که بندم درباره من. چون که میپرسیدن خدا نزدیکه که ما آهسته او را بخوانیم یا دوره که صدا بزنیم یا الله؟ فرمود خداوند صدای پای مورچه روی یک سنگ صاف و نرم میشنود. السمیع یکی از اسم الله هست، بسیار شنوا سبحانه و تعالی. لازم نیست صدا بزنید. ادعوا ربکم تضرعا
خفیه و دون الجهر من القول. نمیخواد سر صدا کنید، خدا میدونه. الله ذوالجلالی که صدای پای مورچه روی سنگ صاف میشنود. بدیهی است که دیگه هر نفسی که ما برآوریم و هر چی در دلمون باشد، یعلم خائنة الاعین و ما تخفی الصدور. در دل ما چی هست خدا میداند، هیچ کس نمیداند. این چشم که نگاه میکنه چپ و راست، اینطوری بالا میاد پایین میاد، خدا میداند برای چیست، ولی ما بنده دیگر نمیداند. این چشم، حرکت چشم. حال این بنده درباره من از توی محمد میپرسد. خب کما فی السابق، یا قاعده کلی این بود که بگو من نزدیکم، ولی اینجا نفرمود بگو. تا چه برساند، تا به ما چی یاد دهد. نفرمود بگو ای محمد، تا به ما یاد دهد که ای بندگان، بین شما و الله هیچ واسطه ای نیست، حتی محمد صلی الله علیه و سلم. بین بنده و خدا هیچ واسطه ای نیست. یعنی نمیخواد بروید و محمد را واسطه قرار بدید که به خدا برسید. مستقیما راه برای رسیدن به خدا باز است، هموار است، به شرطی که شما بخواهید، به شرطی که این راه را بروید، به شرطی که به بیراهه نروید. پس این دال بر اینه که من بروم نزد قبر، نزد امامزاده، نزد فلان شیخ، نزد فلان سید، نزد فلان پیر، در اسلام معنی ندارد. اینه که توی بنده دل را به خواستن و نور توحید و لا اله الا الله صیقل کن. بین شما و خدا هیچ واسطه ای نیست، هیچ پرده ای نیست، هیچ مانعی نیست. مستقیما با خدا تماس میگیرید، مستقیما از خدا میخواهید. شما میدونید زمانی که محمد صلی الله علیه و سلم اشرف مخلوقاته، خدا به بنده اجازه نداده که بیا از طریق محمد به من برس. برو سر قبر محمد بگو که محمد به من میرسونه، محمد را واسطه قرار بده صلی الله علیه و سلم. هیچ کس واسطه بین بنده و الله نیست. این یکی از علامتها و قدرت الهی و نهایت عدالت از طرف الله برای بنده‌اش هست که ما فرقی بین شما نمیذاریم. الله میفرماید شما بندگان خودتون بین خودتون تفاوت‌هایی است، پارتی بازی است، بزرگ و کوچیکی است، از طریق این واسطه، از طریق اون واسطه، از این راه، از اون راه، تا این که به هدف برسید. نه، بین من الله و شمای بنده هیچ واسطه ای نیست، هیچ مانعی هم نیست. یعنی تو ای کسی که رفتگری، کسی که پایین ترین درجه شخصیت داری، و تو ای کسی که بالاترین درجه شخصیت داری، رئیس جمهوری، وزیری، پادشاهی، منصب داری، هرچی هستی، نزد من هیچ فرقی نمی کند. هر دوی شما باید مرا بخوانند، یعنی الله را بخوانند فقط. خیلی جالبه ها، این نهایت عدالت الهی میرساند. حتی ما روز قیامت نمیتونیم شکایت کنیم خدایا از این بیشتر توجه کردی، شنیدی، توجه به من نکردی، من فقیر بودم، بدبخت بودم، نداشتم، این پادشاه بود داشت و بیشتر بهش توجه کردی. نه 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 نه. میفرماید ان اکرمکم عند الله اتقاکم. گرامی ترین شما، نزدیک ترین شما، بهترین شما نزد ما پرهیزگار ترین شماست.
هر که پرهیزگاره بسم الله مقرب درگاه الهی است. هر کس پرهیزگار نیست، هر که بخواهد باشد، ولو این که پیامبرزاده باشد، ولو این که به تعبیر امامزاده باشد، به درد نمیخورد. چرا؟ برای اینکه فاقد یک چیزی است که ما شرط کردیم برای رسیدن به ما، اون هم تقواست. تقوا چیه؟ حالا بریم دنبال تقوا بگردیم که تقوا چیه؟ یکی از راه‌های تقوا روزه هست که اول آیه خوندیم، آیه 182 183 میفرماید لعلکم تتقون، این روزه بر شما فرض گشت کما این که بر امتان پیشین فرض شد، شاید به رستگاری برسید. یکی از راه‌های تقوا روزه هست. در اول سوره بقره هم عرض کردیم که این کتاب ذالک الکتاب هدی للمتقین لا ریب فیه، شکی در صحت آن نیست، هدایتی است برای متقین. متقین کیند؟ یک، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. این 6 صفت دارد. هر کس این 6 صفت را دارد متقی است. یک، تکرار میکنم، متقین در اول سوره بقره الف لام میم ذالک الکتاب اشاره به این قرآن هست. شکی در صحت آن نیست، شکی در این که از عند الله باشد نیست. حالا این هدایتی است، راهنمایی است برای متقین. متقین کیند؟ معرفی کرده. یک، اونایی که ایمان به غیب دارن و نماز بر پای می‌دارن به صیغه استمراریه، یعنی همیشه. یقیمون، یؤمنون، یقیمون، ینفقون، یعنی کارشونه یک روز، 2 روز، 3 روز، 10 روز، 1 سال، 10 سال، 20 سال نیست، تا زنده اند. لذا به صیغه استمراریه اومده. ایمان به غیب، ادای نماز، اعطای زکات، از اونچه خدا به انسان داده، به انسان مؤمن و غیر مؤمن داده، با زکات میدهد انسان مؤمن. در آخرت هم که 100% برپا می شود یقین دارد. ایمان به پیامبران گذشته، ایمان هم به کتاب‌های گذشته، ایمان فرقی نیست. این صفت هر که داراست متقین است و این مقرب در درگاه الهی است. تا اینجا داشته باشیم. در جلسه آینده باز به این موضوع اشاره می‌کنیم. از اینکه این برنامه را برای دیدن انتخاب کردید توجه کردید تشکر می‌کنیم. خدا را می‌خواهم که طاعت و عبادت همه ما را قبول فرماید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.